بله، سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین. باز ما آمدم که یک چند جمله سویدنی را به زبان دری برتان تشریح کنم. لیسا برتان شروع میکنه از هور ärdet یا هم هور مردو، اردوش یک معنا میده. هور ärdet و هور مردو اردوش عین معنا را میده. در جوابش گفتم میتونین یک مور برا تک یا هم det är bra. Det är bra. باز لیسا دیگه سوال از پیشتان میکنم، میگه vad gör du idag؟ vad gör du idag چی معنا؟ میگه تو چی میکنی امروز؟ تو چی میکنی امروز؟ vad gör du idag؟ شما خودش برتان در جواب میگه jag jobbar. من کار میکنم. باز برتان میگه jag är i skolan. میگه من هستم در مکتب. و دیگه برتان چی میگه؟ میگه jag träffar mina kollegor. میگه من ملاقات میکنم همکارای خود امروز. درست شد؟ باز یک سوال دیگه میکنم، میگه که var är du idag؟ در کجا هستی تو امروز؟ در کجا هستی؟ خانه کسی میمان رفتی؟ پیش دکتر رفتی؟ یا در خانه هستی مثل همیش؟ میگه کجا هستی؟ خودش در جواب برتان میگه jag är i skolan. میگه من هستم در مکتب. درست شد؟ این سوالای لیست است. میریم از لکخون شروع میکنیم. از این صفحه ما شما شروع میکنیم. Vad heter det på svenska؟ میگه ای چی نام داره؟ Vad چی؟ heter نام داشتن. Det این på svenska در سویدنی. چی نام دارد این در سویدنی؟ ای چی نام دارد در سویدنی؟ فکر کنم ای از کافه. کافه. Det heter kaffe på svenska. این نام داره کافی به سویدنی. Vad heter det på svenska؟ ای چی نام داره به سویدنی؟ Det heter te på svenska. این نام داره چای به سویدنی. اینجا گفته Vad heter det på svenska؟ Det heter mjölk på svenska. این نام داره شیر به سویدنی. Vad heter det på svenska؟ چی نام داره ای به سویدنی؟ یه چی میگن؟ ljus. Vad heter det på svenska؟ اینی رو گفته. ایره چی میگن؟ öl. öl. Vad heter det på svenska؟ ایره چی میگن؟ läsk. läsk نوشیدنی گازدار میگن. اگه کوک باشه، اگه فانتا باشه یا دیگه چیز باشه. Vad heter det på svenska؟ ایره چی میگن؟ vin. این وین چی است؟ ما شما برش چی میگیم؟ فکر کنم ما برش شراب میگیم. Vad heter det på svenska؟ vatten. آب است، آب. خب اینجا باز دیگه سوال آمده Vad heter det på svenska؟ بازم عین سوال است. گفته چی نام داره ای به سویدنی؟ ای نوشتهش است. گفته که تصویرش چی خواد بود. اینجا نوشته کرده کافه. باز اینجا برتان نشان داده تصویرش. اینجا گفته Vad heter det på svenska؟ ljus. ljus یعنی جوس. Vad heter det på svenska؟ te. te چی را میگه؟ چای را میگه. Vad heter det på svenska؟
لسک چی میگن؟ نوشیدنی گازداره. تنها پیپسی را نه، تمام نوشیدنی های گازداره لسک میگن. Vad heter ditt på svenska? Vatten. Vatten, آب میگن. Vad heter ditt på svenska? ایره چی میگه؟ öl ما و شما بیر میگیم. Vad heter det på svenska? میتونین گفته mjölk چی است؟ شیر. Vad heter det på svenska? Vin. ایره چی میگن؟ ایره وین میگن. وین. Vad dricker hon? Hon dricker vatten. گفته چی می نوشه او خانم؟ شما در جواب گفته میتونین Hon dricker vatten. او می نوشد آب. Vad dricker hon? چی می نوشه او خانم؟ Hon dricker mjölk. او می نوشد شیر. Vad dricker han? این مرد چی می نوشه؟ Han dricker kaffe. او مرد می نوشه کافی. Vad dricker de? آنها چی می نوشن؟ آنها. De dricker te. آنها می نوشن چای. Vad dricker han? این بچه را گفته که این مرد چی می نوشه؟ Han dricker läsk. او نوشابه گازدار می نوشه. Vad dricker hon? چی می نوشه این خانم؟ Hon dricker juice. او جوس می نوشه. Vad dricker hon? میگه چی می نوشه این خانم؟ Hon dricker vin. میگه او می نوشد شراب. Vad dricker han? چی می نوشه او مرد؟ Han dricker öl. خب همه قدری را گوش کردیم. بس است میریم سر کارخانگی خود. میبینیم که در کارخانگی ما شما کدام بخشا را باید خلاص کنیم. خب کسایی که اول هیلتید است و دلتید است از این بخش شروع میکنن. از اینجا شروع میکنن. tisdag 9 juni. سه‌شنبه 9 یونی. گفته vad är det? چی است این؟ چی است این؟ از اینجا شروع میکنین. گفته میرین پیش خود. مثلا bönor است، بعد از او fisk است و بعد از او vatten است و باز pasta است و آنطور میرین. läsk است و ost است و kyckling و smör و mjölk و korv. آنطور میرین کلش پیش خود. گفته prata. حرف میزنین یا گپ میزنین. هم تکرار کده میرین. هم کلکتان سرش مانده خوانده میرین. پیش خود گفته میرین که چی نام داره ای درم پیش رفته میرین. درست است؟ این هم tisdag 9 juni است. سه‌شنبه 9 یونی. Han är hungrig och törstig. میگه او مرد از گشنه و تشنه. گفته lyssna på texten. گفته گوش کنین به تکست. läs texten و بخوانین تکست. skriv av texten. بعد از او از روی تکست بنویسین اینجا. اینجا QR کد داره. شما میتونین بشنوین. بعد زیکی خوب شنیدین. بعد از او ایره میخوانین. دانه دانه تکرار. بعد از او که خواندینش اینجا نوشتهش میکنین. درست است؟ این کارخانگی خلاص شد. کسایی که
دلتید است. این اینجا کارخانگیش خلاص میشه دیگه، کدام ضرورت نداره که کدام چیز دیگه را حل کنه. ولی کسایی که هلتید است باید دوام بده به صفحه دیگه، برای کارخانگی دیگه خود. چی است اینجا؟ گفته که این تکستی که او روز ما خواندیم، این تکست بسیار دور دراز است از همه هوس فاطمه. ایره خواندیم ما شما، ما براتون ترجمه کردم. امروز چی میکنین؟ شما امی تکست دیگه اینجا نوشته میکنین. درست است؟ وقتی که نوشتهش کردین اینجا سوالایش است. همه هوس فاطمه فروگر، میگه خانه نزد فاطمه، یعنی نزد فاطمه رفته. و اینجا سوالایش است. گفته لیسنا پو فروگرنا، گفته که گوش بده به سوالایش. لیس فروگرنا، بعد از او بخوان سوالایشه. سکریف سوار، بعد از او نوشتک و جوابایشه. ولی خود لیسا میگه میتونین، خیر ضرور نیست که چی کنین، وقتی که ضرور نیست که نوشته کنین، میتونین که جوابایش همطور زبانی بر ما در واتساپ ثبت کنین و بر ما روان کنین. گفته وار فاطمه اوک مریه، میگه کجا از فاطمه و مریه. سوال است، میگه کجا از فاطمه و مریه. دو تکس خواندین که در کجاست، نه؟ جوابش اینجا نوشته میکنین. وات یوردو، میگه چی میکنن آنها. چی میکنن؟ یک چیز می نوشیدن، نه؟ شیشته بودن و یک چیز می نوشیدن. وات دریکر مریه، میگه چی می نوشد مریه. چی می نوشد؟ کافه، ته، کدام چیز می نوشد؟ دریکر مریه کافه، میگه آیا مریه می نوشد کافی؟ آیا مریه می نوشد کافی؟ سوال است. شما باید جوابش بفهمید که یا می نوشه یا نمی نوشه. دریکر مریه ته، می نوشه مریه چای، یا دریکر مریه میلک، میگه می نوشد مریه شیر. اینجا QR کد دارم، میتونین که بزنین و چندین دفعه ایره گوش کنین. بعد از گوش کردن جوابکایش نوشته کنین، صداقت‌هایتان ثبت کرده به لیست روان کنین. خدا کنه فهمیده باشین. کارخانگیتان اینجا خلاص شد. روز خوب داشته باشین. وقت خوش. خدا حافظ.